اینو نگاه کن. ببین چقدر خوشگله. مگه نه؟ قشنگه نه؟ و اینو ببین. از این رنگش مطمئنم که خوشت میاد. ببین خیلی خوشگله. حالا وایسا رنگ مورد علاقه‌مو بهت نشون بدم. شما این همه لباس خریدید، اما من به این چیزا علاقه ندارم. علاقه به جیبت بستگی داره و اگه توی جیب کسی پول باشه علاقه هم خود به خود پیدا میشه. من میدونم دخترم بهادر پول و ثروت نداشت و تو خونه اقبال تو اجازه نداشتی، اما اینجا دیگه خونه مادرته.